با سلام و درود خدمت شما دوستان و همراهان گرامی. توی این ویدیو میخوایم به صورت جامع به تمامی سوالاتی که ممکنه در مورد ویزای دبی براتون پیش بیاد پاسخ بدیم و کاملا ریز و درشت قوانین گرفتن ویزا رو بگیم. اول از همه باید بگم که قوانین هر کشوری طی گذر زمان تغییر میکنه، اما تا این لحظه که دارم ویدیو رو براتون ضبط میکنم این آخرین تغییرات مربوط به گرفتن ویزای دبیه، پس تایم آپلود ویدیو رو بهش دقت کنین. دومی که واسه راحتی شما این ویدیو رو زمان بندی کردم که اگه دنبال جواب سوال خاصی هستین بتونین از قسمت دیسکریپشن به تایم مورد نظرتون برین، اما پیشنهاد میکنم اگه قصد سفر به کشور امارات رو دارین این ویدیو رو کامل تماشا کنین تا با تمامی قوانین مربوط به ویزا آشنا بشین. بین شهرهای مختلف عربی دبی به عنوان بزرگترین شهر امارات معروفه که خیلی خوشگل و ترتمیزه و همه میشناسنش. بین ایرانی هم حسابی طرفدار داره، مخصوصا به خاطر فروشگاه‌های بی‌نظیر و اماکن تفریحی و سیاحتیش که هر کدوم جذابیت منحصر به فردی داره. همین هم باعث شده تا این شهر با داشتن صنعت پیشرفته بتونه به عنوان مرکز گردشگری در جهان هم شناخته بشه. هر کسی میتونه متناسب با نیازش یکی از ویزاهای دبی رو انتخاب کنه. هدف افراد متفاوته و هر کسی خودش انتخاب میکنه چه نوع ویزایی میخواد. در اصل ویزای دبی به 4 بخش اصلی تقسیم میشه: ویزای توریستی، ویزای کاری، ویزای ترانزیت و ویزای تحصیلی. شماره 1، ویزای توریستی دبی. وقتی بخواین واسه لذت بردن از زیبایی‌های شهر دبی به اینجا بیاین و اوقات فراغتتون رو توی شهر خوشگل سپری کنین، بهتره دنبال گرفتن ویزای توریستی دبی باشین. طبق آمارای منتشر شده میشه گفت ویزای توریستی دبی یکی از پردرخواست‌ترین ویزاهای این شهره. واسه دریافتش هم باید بر اساس زمانی که قصد اقامت توی دبی رو دارین ویزای مختلف دریافت کنین که خودش باز 4 تا زیرشاخه مختلف داره. مدل اول، ویزای توریستی عادی. این نوع ویزا واسه کسایی مناسبه که میخوان کمتر از 15 روز اینجا اقامت داشته باشن. اگه توی تورای مختلف دبی ثبت نام کرده باشین میتونین از این ویزا خیلی راحت استفاده کنین و درخواست خودتون رو ثبت کنین. مدل دوم، ویزای توریستی سرویس دبی. این ویزا واسه کساییه که میخوان کل 15 روز رو توی دبی بمونن. البته شرایط و ضوابط دریافت ویزاش میتونه مختلف و متغیر باشه. مدل سوم، ویزای توریستی یک ماهه دبی. با این نوع ویزا میتونید طبق سلیقه و برنامه‌تون از 1 تا 30 روز توی دبی اقامت داشته باشین. این نوع ویزای دبی واسه کسایی مناسبه که میخوان زمان بیشتری توی دبی بمونن. مدل چهارم، ویزای توریستی 3 ماهه دبی. این نوع ویزا دیگه از اسمش مشخصه، میتونید حداکثر تا 90 روز توی دبی اقامت داشته باشین. البته یه سری مراحل مشخص هم داره که بعد از اتمام 90 روز بتونید ویزا رو تمدید کنید. شماره 2، ویزای کار دبی. اگه دنبال کار و درآمد هستین و یا خودتون میخواین یه کسب و کار راه بندازین میتونید این ویزا رو بگیرین. واسه ثبت درخواستم باید یک رزومه یا اصطلاحاً سی وی حرفه‌ای از خودتون ارائه بدین. یه نکته کلیدی واسه دریافت این نوع ویزا وجود داره که باید حتماً مقیم دبی باشین. در صورتی که ویزای اقامت دبی رو داشته باشین میتونین درخواستتون رو واسه این نوع ویزا ثبت کنین. شماره 3، ویزای ترانزیت دبی. وقتی بخواین به یه مقصد خاص برید که پرواز مستقیم از مبدا به مقصد وجود نداشته باشه و لازم باشه تا توی یه فرودگاه میانی تغییر مسیر بدین، باید از ویزای ترانزیت استفاده کنین. ویزای ترانزیت دبی یه سری قوانین خاص خودشو داره که باید اطلاعات خودتون رو قبل از درخواست تکمیل کنین. البته اگه مدت زمان انتظار شما توی فرودگاه واسه شروع پرواز بعدی کمتر از 8 ساعت باشه، نیازی به استفاده از ویزای ترانزیت ندارین. شماره 4، ویزای تحصیلی دبی. خیلی از دانش آموزا و دانشجوها واسه تکمیل تحصیلات نهایی شهر دبی رو انتخاب میکنن. خیلی از دانشگاه‌های دبی امکانات پیشرفته‌ای دارن که با ارائه مدارک بین‌المللی تونستن محبوبیت زیادی رو کسب کنن. واسه این نوع ویزا باید توجه داشته باشین که ویزای تحصیلی امارات قابل تمدید نیست مگه اینکه بتونین یه شغل پیدا کنین و یا توی دبی سرمایه‌گذاری کنین. تحصیل توی دبی واسه دانشجوهای بین‌الملل که دارای زبان انگلیسی هستن بین 3 تا 5 سال طول می‌کشه. قبل از اینکه به ادامه این بحث بپردازیم فراموش نکنید که اگه جدید هستین کانال ما رو سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای جدید ما رو از دست ندید و لطف کنید با لایک کردن این ویدیو از ما حمایت کنید تا سیستم یوتیوب این ویدیو رو مقابل دید افراد بیشتری که مثل شما دنبال این اطلاعات هستن قرار بده. واسه گرفتن ویزای دبی هم شرایط مهمی تعیین شده که باید بهش توجه کنید تا بتونید زودتر ویزا رو بگیرین. اول اینکه دخترای زیر 18 سال نمیتونن به صورت انفرادی واسه دریافت ویزای دبی اقدام کنن و دوم اینکه پسرای زیر 18 سال واسه دریافت ویزا باید شناسنامه والدین خودشون رو ارائه کنن. سوال مهمی که ممکنه براتون پیش بیاد اینه که مراحل دریافت ویزای دبی چطوریه؟ صرف نظر از اینکه کدوم نوع ویزا رو بخواین انتخاب کنین، واسه درخواست ویزا باید یه شخص یا سازمان بتونه ضمانت شما رو به عهده بگیره که به مسئول این کار کفیل گفته میشه. کفیل میتونه از نزدیکانتون باشه و یا با پر کردن فرم نسبیت توی سفارت درخواست ویزا رو براتون انجام بده. روش دیگه اینه که شرکت‌های خصوصی و دولتی میتونن با توجه به روابط کاری واسه شخص درخواست ویزا رو تکمیل کنن. ویزای توریستی به خاطر شرایط خاصی که داره،
توسط آژانس‌های مسافرتی و هتل‌ها قابل درخواسته. این درخواست هم به یه چک ضمانت نیاز داره. واسه تکمیل مراحل دریافت ویزای دبی نیازی به مصاحبه و انگشت‌نگاری نیست و از طریق ارائه مدارک به کفیل امکان پذیره. از نظر مدارک لازم واسه گرفتن ویزا هم نیازی به ترجمه مدارک ویزا نیست و ارائه مدارک شناسایی و اصل اون کافیه. البته باید توجه داشته باشین که واسه تکمیل و ارائه مدارک ویزای دبی نیازی به حضورتون توی سفارت امارات نیست. یه کفیل میتونه با این مدارکی که مشاهده میکنین این کارو واسهتون انجام بده. از نظر مدت زمانی که طول میکشه تا ویزای دبی صادر بشه، جالبه بدونید که ویزای دبی به دو صورت عادی و اضطراری صادر میشه. به صورت کلی میشه گفت که ویزای عادی دبی حدود 7 روز طول میکشه و اگه لازم باشه ویزای اضطراری بگیرین، باید حداکثر تا 3 روز کاری صبر کنین تا ویزاتون صادر بشه. مبنای محاسبه روزها از زمانیه که شما مدارک خودتون رو به صورت کامل ارائه بدین و هیچ نقصی نداشته باشه. از نظر هزینه ویزای دبی با توجه به هدف سفرتون و ویزایی که انتخاب کردین هزینه‌اش متفاوته. مثلا هزینه ویزاهای توریستی با توجه به نوع فوری و عادی اون چیزی بین 290 درهم تا 880 درهمه. ویزای ترانزیت واسه 48 ساعت رایگانه و واسه مدت زمان 96 ساعت شامل 500 درهمه. اگه میخواین از ویزای تحصیلی استفاده کنین، بستگی به محل تحصیلتون داره و طبق اون هزینه‌ها متفاوته. واسه ویزای کاری دبی هم میشه گفت چیزی بین 1500 تا 2000 درهم هزینه داره. مرسی از اینکه با ما همراه بودین. در آخر دو ویدیو رو بهتون پیشنهاد میکنم که از نظر محتوا مشابه همین ویدیو هستن. تا ویدیوی بعد شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.